دوستان که مجددا در مورد تفنده دستگاه امنیتی علیه فعالین و سیاست تخریب تک تک به خصوص فعالین زن که این روزها به ویژه در فضای مجازی بسیار شاهدش هستیم، باز چند کلمه‌ای باهاتون در میون بذارم، چون همتون در جریان هستین که چطور رقص زندانیان زن تبدیل شد به دلیلی برای فحش دادن به اونا و نفی تمام آزارهایی که در زندان میبینن و اساساً زندانی بودنشون، و بسیاری شروع کردن از این طریق حمله کردن. یادمون نمیره وقتی نرگس محمدی آزاد شد چقدر به از لاک ناخن گرفته تا آرایشش رو مورد حمله قرار دادن و دلیلی برای اینکه اساساً زندان و زجر در زندان رو نفی بکنن و نرگس محمدی و مقاومتش رو زیر سوال ببرن. و البته این تحقیق‌ها امروز شروع نشده. یادمون نمیره نامه فائزه رفسنجانی رو علیه زندانیان سیاسی زن و بند زمان زندان ایلی. اما اگر دستگاه امنیتی مشغول چنین تخریب و سیاست مقابله با مقاومت زنان زندانی است، ما در کارج از شکایت چیکار داریم میکنیم و چگونه از اون طرف دستگاه امنیتی عمل و کره خودش رو در خارج از کشور هم بسیج میکنه برای بازنش و اکو کردن و صدا دادن به این سیاست دستگاه امنیتی. آخرین نمونه این عملکرد مصاحبه فردی به نام زهرا جمالی هست با مجری یک کانال ظاهراً اپوزیسیون و علیه مقاومت این زنان که میبینیم فردی به نام فرهاد متقی مجری اون برنامه هستش که احتمالاً برکتون بشناسین. ایشون هنرپیشه بوده در صدا و سیما سالها و چه سابقه‌ای داره و غیره رو اونایی که علاقمندن میتونن برن فیلمایی که بازی کرده ببینن. به هر سو یهو یه عده‌ای پیداشون شده و علاقمند شدن به بحث زندان‌ها، بعد میان چنین مصاحبه‌ای رو انجام میدن که علیه زندانیان سیاسی زن بسیاری تهمت‌ها و ادعاها مطرح بشه در شرایطی که اونها هنوز در بند و در تحت کنترل و فشار جمهوری اسلامی هستن. یکی از کسانی که بازنشر دهنده و اون صدای در واقع وقتی میگم عملکردهای دستگاه امنیتی در خارج از کشور ضرورتاً نباید منظور باجی و مواجب باشن. در زمین دستگاه امنیتی بازی کردن دقیقاً اون کاری است که ایرج مصطفی سالهاست علیه فعالین اپوزیسیون داره میکنه و در مصاحبه‌ای که با یک تلویزیونی که هفتگی باش برنامه داره و به دلیل بی‌مسئولیتی رسانه‌های این چنینی تخریبش علیه فعالین رو از اون کانال ها پیش میبره، ما شاهدیم که ایشون میادش و بدون اینکه اساسا ما رو با زهرا جمالی آشنا بکنه، ایشون که خیلی مدعی خیلی رو از ماست میکشه بیرون، اصلا براش مهم نیست که مجری این برنامه چیه، میگه من اینو دیدم خیلی افسوس خوردم و البته شنیدن این حرفا عجیبه ولی دور از انتظار نیست. و ایشون البته تاکید میکنه که علیرغم مرزبندیش با فائزه رفسنجانی، نامه فائزه رفسنجانی هم محتواش رو تایید میکنه و میدونه که مناسبات در بند زنان بین فاجعه است. میبینید در واقع تحت عنوان مطلع دقیقاً حرفای دستگاه امنیتی رو علیه زنان مبارزه بازنشر علیه زنان مبارزه. خب وقتی وارد این بحث میشیم میبینیم صحت و سقم این ادعاها مطرح نیست، بالعکس مسئولیت رد این ادعاها رو به دوش کسانی میندازن که متهم شدن. یعنی زندانیان باید بیان یکی یکی توضیح بدن چیکار کردن چیکار نکردن تا این آقایون راضی بشن و البته بعد بگن نمایند شاهدی داری که عکس اینو میگه و دقت نمیکنن که گوش شنوایی برای حقیقت نیست. در چنین فضای آلوده اولین قربانی حقیقته. مگه نبود در مورد اون ایمیلی که هنوزم شما بهش استناد میکنید و بخش زیادی از سلطنت طلبان همین امروزم وقتی میخوان علیه من شادی امین حرف بزنن میریزن توی فضای مجازی. خب اون ایمیل رو من اومدم و گفتم شقریم رد میکنم و این دروغه و فتوشاپه و مگه کسی گوش کرد؟ باز همین ایمیلی که ازش حرف میزنم در سال 2018 توسط دستگاه امنیتی در اینترنت قرار داده شده. ایرج مصطفی بر سال 2022 میخونتش و ازش دفاع میکنه.
و البته همه اینا میگن اگه بیان بگن اینجوری نیست ما میپذیریم. خب من گفتم شما حرفتون پس گرفتین. چه فرقی میکنه وقتی شما چنین ادعاهایی رو با چنین کراهت و وقاحتی میریزین کف اینترنت به عنوان یک حقیقت، چطوری میتونن آدمو بیان و از کرامت و حیثیت خودشون دفاع کنن؟ اصلا این جرمه. در کشوری مثل آلمان بهش میگن نرتیگوگ، یعنی شما نمیتونین اتهام یا افترایی رو به کسی وارد بکنین و وادارش بکنین به موضع‌گیری و دفاع از خودش. در با من همه کارمون رو زمین می‌ذاریم صبح تا شب به خوزعبلان و چرندیاتی که توی اینترنت راجع به ما می‌نویسن پاسخ بدیم. بالعکس میبایست اون کسانی که این ادعا رو میکنن پاسخگو بشن. در مورد زهرا جمالی همینه. ایرج مصداقی در ادامه صحبتش از واژه‌های استفاده میکنه که شرم‌آور، واژه‌های جمهوری اسلامی که سال‌ها علیه زنان مبارز استفاده کرده. رجاله، اراذل و باش، خجالت بکشید. زبان و فرهنگتون هم آغشته به همون فرهنگ دست و امنیتی شده. بعد میان در مورد لباس پوشیدن زنان حرف میزنن. ببینید در صحبتاش ته حرفش چیه؟ هر چیزی زمانی و هر کاری مکانی داره. به این میرسه که اگر یک وزیر زنم مینی ژوب بپوشه من اولین کسی هم که بهش اعتراض میکنم. مراقبم کاری ندارم وزیر زنی چه تصمیماتی میگیره ها. لباسش باید مورد نظر آقایون باشه و مورد تاییدشون باشه. این نگاه اینا به بدن زن. برای همینه که نرگس محمدی رو نمیتونن بپذیرن. از امروز دارن به آرایش و لاک و همه چیزهایی که زنان علیه این کنترل بر بدنشون به مبارزه برپاستن رو اینها دارن از خارج از کشور دوباره پدشون کنترلش کنن. بعد این شعاراشون وسط خیابونای اروپا چیه؟ خوشگل خوشگلا کیه؟ یاسمین پهلویه. بازم بدن زن. بعد یه جوری هم عکس زن فعالین زن میذارن کنار هم، بعد بیان ادعا میکنن که ببینید همه اینا زشتن، مخالفین پهلوی همه زشتن. بس که خود رضا پهلوی چقدر زیباست، با معیار زیبایی. روز من حرف بدن رو نمیزنم، عاطفتون قضاوت کنید. توی همچین فضایی در واقع راه رفتن در زمین دستگاه امنیتیه. تأکید میکنم تخریب زندانیان سیاسی زن از سوی هر کسی و با هر بهانه‌ای صورت بگیره در خدمت دستگاه جمهوری اسلامی. نگرانی اینها از اتفاقا رهبری این زنانه در مبارزات آتی. اتفاقا نگران همون چیزی هستن که خوش میگن اینا هم رهبر. بله. صدای نرگس محمدی خیلی بیشتر از صدای بسیاری از کسانی که در خارج از کشور دارن آزادانه زندگی میکنن داره واقعیات رو در مورد وضعیت ایران به جهان میگه. هر وقتن نگه، هر وقتن جر بکنه، هر وقتن نرف بکنه، یقینا ما ایستادیم و حرفای لازم رو میزنیم. اما امروز اون صدا هست. صدای سپید قلیان ها از زندان هست. خجالت بکشید که بعد از این همه سال در خارج از کشور تمام اون گفتگویی که دارید میارید اینه که زنان چگونه باید لباس بپوشن. اونم بعد از جنبش زن زندگی آزادی که افکار امثال شما رو پس زده یه بار و جامعه رو از درون به این معنی متحول کرده. نکات دیگه‌ای که مطرح میکنه جالبه. میگه که من در زندان رئیس شهر حتی میامدم پنجره رو در اتاقم باز میکردن، مراقب بودم که اعضایی از بدنم دیده نشه وقتی میرفتن دستشویی. داره به کیم میگه؟ کسی که وسط میدون استکهلم جلوی دادگاه امیرنوری شلوارش رو میکشه پایین. سعی ببام. بعد میگه مگه آنجلینا جولی کیه که اینا باش مصاحبه میکنن؟ چه وضعی داره از در عرصه بین‌المللی که نرگس محمدی رفته باش مصاحبه کرده؟ گفتگو با آنجلینا جولی که این معنایی نداره. آخه آنجلینا جولی چه شأن و وزنی داره در عرصه بین‌المللی که شما برید باش به عنوان یه زندانی و برنده جایزه نوبل با او برید گفتگو کنی؟ آخه یعنی چی؟ نه، سعید بهبهانی خیلی مهمه. متوجهید چی دارید میگید؟ شما ناراحتید، خشمگینید. به همین دلیله که حرفای زهرا جمالی رو که قطعاً یا تحت فشار دستگاه امنیتی زده یا به دلیلی که به هر شکل رفت پیدا میکنه به دستگاه امنیتی، دارید اینجا تکرار میکنید علیه این زمان.
به نظرم سوالی که امروز در مقابل همه ما قرار میگیره این همراهی این دو جریان هست علیه فعالین زن و اساساً فعالی. یعنی هیچ کسی نیست که اینا حس نکنن هسته براشون تعیین شده یا هر کی قراره گفتن دارم تو سطح جامعه و تلاش نکنن تخریبش بکنن. اکانت‌های توییتری معروف اینا که به اصطلاح مشغول افشاگری هستن و تمام رسانه‌هاشون دائم در زدن حامد اسماعیلیون، مسیح علی‌نژاد و افراد دیگه فعالن، نرگس محمدی و غیره. شما ببینید چقدر اینو پرونده از زمان دستگاه رژیم آوردن بیرون ریختن. ببینید چقدر گزارش حقوق بشری به نهادهای بین‌المللی دادن. ببینید کجا حضور داشتن که بخوان در کف خیابون از مطالبات مردم حمایت بکنن. اینا اون چیزایی است که دارم خودش فکر بکنیم و مهمترین مسئله اینه که رفتار امروز هر جریانی میزان اعتقادش به دموکراسی و آزادی در واقع زنان از همین موضوعی‌ها راجع به لباس، قیافه، آرایش، لاک ناخن، رقصیدن، البته تحت پوشش این که زندانی سیاسی که نوبل گرفته این دفترش پسوی نیست. بعد خیلی جالبه برای شخصیت‌ها به واسطه جایگاه اجتماعیشون رفتار تعیین میکنن. بعد اساساً رفتار یاسمین پهلوی به عنوان ملکه که قاعدتاً باید خنثی هم باشه برایشون اصلا مورد سوال نیست. نفرت پراکنی که ایشون داره از فضای مجازی علیه افرادی که هم نظر با این نیستن میکنه واقعا در تاریخ اپوزیسیون من ندیدم. خب این وارد شدن توی 2-3 سال دارن این کارا رو میکنید. حواسمون باشه و دقت بکنیم هر چیزی که میشنویم افرادی که میگن منابعشون رو پاسخگوشون بکنیم، ازشون بخوایم پرسشگری